درود میفرستم به همراهان و عزیزان علاقمند به دنیای پر رمز و راز روانشناسی. امروز با شما عزیزان میخوام درباره اختلال شخصیت مرزی یا Borderline Personality Disorder صحبت بکنم. و این بار ما میخوایم وارد ذهن فردی که دچار اختلال شخصیت مرزی هست بشیم و به رنجها، دردها و علل رفتارهای او بپردازیم. قبل از اون من خیلی خلاصه به نشانه های این اختلال اشاره میکنم و بعد وارد جزئیات بیشتری میشیم در اینکه Borderline از چی رنج میبره و چرا رفتارهای او گاهن غیر قابل تصور هست برای فردی که با او در رابطه هست. افرادی که دچار اختلال شخصیت مرزی هستند درک واضح و روشنی از خودشون ندارند. شما فرد شخصیت مرزی برداشتی که از خودش داره متفاوت و گاهن متناقض هست. البته من همینجا به این نکته اشاره کنم که نشانه هایی که برای اختلال شخصیت مرزی میگم و مثال هایی که میزنم در حقیقت برای افرادی هست که اختلال در اونها شدید هست و مثل هر اختلال شخصیتی Borderline هم طیفی داره که از بسیار شدید هست تا میزان های اندک و تریت ها و در حقیقت مواردی که اختلال شخصیتی دیگه به شمار نمیاد و بخشی از ویژگی های اون اختلال رو فرد ممکنه داشته باشه. فردی که دچار اختلال شخصیت مرزی هست خودی مدام در معرض تغییر داره. گاهی فرد رو میبینیم که خودش رو موفق میدونه، خودش رو توانمند میدونه و زمانی میبینیم احساس غم و ناتوانی در او شکل گرفته و برداشتی که در مورد خودش داره هم در نوسان هست. زمانی خودش رو به عنوان یک انسان هدفمند پرتلاش معرفی میکنه و شما ممکنه در روز دیگه، یعنی حتی بعد از گذشت یک روز و گاهی بعد از گذشت چند ساعت و حتی کمتر میبینید که او تعریفش از خودش تغییر کرده، خودش را آدم شکست خورده و ناامید میبینه و دوباره برداشتش درباره خودش تغییر میکنه. یعنی این افراد خودی در معرض تغییر و تحول دارند و برداشت ثابتی از خودشون ندارند و همین مسئله است که دیگرانی که در رابطه با اونها هستند رو شدیداً گیج میکنه و برای اونها جای سوال هست که چطور فردی که یک ساعت پیش معتقد بود که آدم موفق، توانمند و خوشبینی هست به ناگاه نظرش درباره خودش عوض شد. و ویژگی دیگه این افراد تغییر مداوم حس و حال اونها و عواطف، هیجانات و احساسات اونها هست. Borderline در طی روز ممکنه چند بار این نوسان‌های خلقی و عاطفی و هیجانی رو داشته باشه. صبح که پا میشه ممکنه لبخند شادی رو شما بر روی صورت او ببینید، شاد و امیدوار هست، ولی به ناگاه میبینید در حال صرف صبحانه غمی سنگین او رو فرا گرفته و سرتاپای وجودش پر رنج و درد شده و بعد شما ممکنه مشاهده بکنید که یک یا دو ساعت بعد خشم وجود او رو گرفته، پرخاشگری میکنه، ناراحت هست و رفتاری میکنه که در حقیقت خودش و دیگری رو آزار میده و دوباره میبینید که شاد و پرانگیزه میشه و از رفتار خودش معذرت خواهی میکنه. یعنی افرادی که دچار این اختلال هستند حس و حال اونها، عواطف و هیجانات اونها در حال تغییر هست و ثبات عاطفی و هیجانی رو ندارن و میزان این تغییرات بستگی به شدت اختلال داره. گاهی حتی افرادی هستن که در دقیقه حالشون تغییر میکنه، یعنی فرد میخنده و به ناگاه از خنده حالتهای خشم بود دست میده و بعد از حالتهای خشم حالتهای غم و این چرخش ها غیر قابل پیش بینی است و به این خاطر فردی که با اینها در رابطه هست شدیداً دچار ابهام و سردرگمی میشه و به تراپیست خودش یا به هر حال به دوستان خودش میگه که من نمیدونم چرا نمیتونم حس و حال این فرد رو پیش بینی بکنم. گاهی شاد، غمگین میشه، عصبانی میشه، حالتهای او برای من قابل پیش بینی نیست و خیلی از وقتها احساس میکنم که هیچ اتفاقی نیفتاده ولی فرد Borderline در نوسان هست. اینها میتونه درد دلهای فردی باشه که با یک
بوردرلاین در رابطه است. مسئله دیگه اینه که افرادی که دچار اختلال شخصیت مرزی هستند دچار خشمهای انفجاری میشن. کوچکترین اتفاقی میتونه خشم اونها رو شعله‌ور بکنه و عکس العمل‌های شدیدی رو نشون بدن. یک لحظه دیر پاسخ دادن به تماس اونها اگر از طرف پارتنرشون باشه یا دوست صمیمیشون ممکنه باعث بشه که بوردرلاین هر چیزی که به ذهنش میرسه رو پرخاشگرانه بگه و حتی تهدید به قطع رابطه بکنه. یا اگر قرار بوده که شما به عنوان فردی که با فرد شخصیت مرزی در ارتباط هستید سر قراری برید و دیر برسید ولو در حد 1 رو 20 دقیقه، اون فرد چنان برآشفته میشه که ممکنه بر سر شما فریاد بکشه و همونجا شما رو متهم بکنه به اینکه او رو دوست ندارید، معلوم نیست به کی دارید فکر میکنید، رابطه از نظر شما مهم نیست، اگر مهم بود سر وقت میومدید و شما گیج، حیران و سردرگم و شگفت زده به او خیره شدید و واقعا نمیدونید چه اتفاقی افتاده و سعی میکنید به هر حال دلایل رو توضیح بدید. و جالبه که فرد بوردرلاین بر از خشمش معمولا دچار غم و اندوه میشه و بعد خیلی وقتها پشیمان میشه از عکس العمل شدیدش. مسئله دیگه ای که این افراد دارند اینه که در رابطه دید 0 و 100 دارند، یعنی فردی که با او در رابطه هستند رو خیلی وقتها ایدئال میبینند، یعنی او رو به عنوان نجات دهنده خودشون در نظر میگیرند. از نظر اونها پارتنر اونها فوق‌العاده است، مهربان، دوست داشتنی، خدای اونهاست. در موارد شدید ببینیم که فرد بوردرلاین به نوعی دیگری رو پرستش میکنه و او رو همه وجود خودش میدونه، نهایت محبت رو میکنه، او رو بهترین میدونه، بی نقص و ایراد میدونه و خب این باعث شگفتی فردی میشه که با بوردرلاین در ارتباط هست. ولی این لحظات خوب و خوش و قرار گرفتن بر روی تخت سلطنت و این حس که در حقیقت بوردرلاین دیگری رو همه جوره مورد تایید، تمجید و تشویق قرار میده خیلی سریع به پایان میرسه و کافی شما اشتباهی بکنید، کافی شما دیر پاسخ رو بدید، کافیه یادتون بره که با او قرار داشتید یا اینکه به نوعی فراموش بکنید که کاری رو، قولی رو که برای او به او دادید رو انجام بدید. یک اتفاق کوچیک باعث میشه که بوردرلاین از شما متنفر بشه و در اونجاست که بدترین توهین ها به شما میشه، شما متهم به بی‌توجهی، خودخواهی، بیرحمی و بد بودن میشید، شما نفرت انگیز هستید از نظر او، او نمیتونه شما رو تحمل بکنه، شما تمام بدی ها رو دارید، ذره ای برای او ارزش قائل نیستید و او هم میگه که او هم دیگه برای شما ذره ای ارزش قائل نیست و شما میمانید و یک دنیا شگفتی و تعجب که چطور فردی که در چند لحظه پیش تا این حد من رو تحسین و تمجید میکرد و احترام میگذاشت و من عاشقانه دوست داشت و با تمام وجود به ناگاه به خاطر این اشتباه این چنین برآشفته میشه و عکس العمل های شدیدی رو نشون میده و باز هم بوردرلاین بعد از این عکس العمل های شدید، خشم های انفجاری، دچار حس غم میشه، غم وجودش رو میگیره، ساعت ها ممکنه گریه بکنه و شما همچنان با شگفتی این رفتار رو نگاه بکنید، رو در آغوش بگیرید، به او توجه نشون بدید و بعد بوردرلاین در مرحله بعدی ممکنه پشیمان بشه و معذرت خواهی بکنه. شما احساس کنید که خب این اتفاق افتاده دیگه ممکنه نیفته، ولی بارها و بارها این مسئله میتونه تکرار بشه و به این خاطر شما بیش از حد مراقبید که مبادا رفتاری انجام بدید که فردی که دچار اختلال شخصیت مرزی هست دوباره دچار این هیجانهای شدید بشه. مسئله بعدی که افراد بوردرلاین دارن ترس از راه آشفتگی هست. این افراد به شدت از اینکه شریک عاطفی اونها، همسرشون، دوست صمیمیشون و افراد مهم زندگیشون اونها رو ترد و رها بکنن وحشت دارن. ترس اونها دقیقا مثل و شاید شدیدتر از ترس کودکی باشه که در خیابانی شلوغ مادر دستش رو رها کرده و کودک پریشان و گریان به دنبال مادرش میگرده در بین غریبه ها. اونها ترس از رها شدگی دارن.
به خاطر آسیب شدیدی که در کودکی دیدن، به خاطر اینکه بی محبتی دیدن، به خاطر اینکه رفتارهای متناقض رو از والدین دیدن. گاهی پدر محبت کرده، مادر محبت کرده و گاهی بدون دلیل اونها رو تنبیه کرده. گاهی و از اونجایی که خیلی از اونها مورد سوء استفاده های عاطفی، رفتاری و حتی جنسی توسط نزدیکان خودشون شدن، اینقدر این درد و غم در اونها شدید هست که خودشون رو دوست داشتنی نمیدونن و چون خودشون رو خوب و دوست داشتنی در اعماق وجودشون نمیبینن، همیشه نگران رها شدن هستن. چرا از رها شدن میترسن؟ به خاطر اینکه اونها در این دنیا شدیداً احساس تنهایی میکنن، احساس کم بودن میکنن و این باعث میشه که نیاز دارن که یک پارتنر در کنارشون باشه و با کمک او بتونن زندگی رو و روابط رو جلو ببرن. و وقتی که فردی از اونها جدا میشه، دردش دقیقا مثل این هست که برای یک فرد عادی بخشی از بدن او انگار از او جدا شده و به این خاطر اونها درد و رنج شدیدی رو تحمل میکنن. و فردی که با بوردرلاین زندگی میکنه میدونه که وقتی که به محضی که بوردرلاین احساس بکنه که خطری در پیش است، عکس العمل های بسیار شدیدی نشون بده. برای مثال همسر یک بوردرلاین اگر قصد مسافرت داشته باشه و به او بگه که خب من یک چند روزی نخواهم بود، بوردرلاین و برآشفته میشه، مضطرب و نگران میشه. چند رفتار مختلف میتونه نشون بده، بستگی به شرایط او داره. گاهی التماس میکنه که این سفر رو لغو بکنید، اشک میریزه و خواهش میکنه. گاهی با خشم فریاد میزنه که تو معلوم نیست به دنبال چی هستی، تو میخوای منو رها بکنی و این سفر بهانه‌ای هست برای اینکه از من دور بشی و با یکی دیگه در رابطه باشی. گاهی به روی خودش نمیاره و میگه خب برو به سفر، ولی از درون آشفته، غمگین، خشمگین و نگران هست. گاهی آشفتگی او در حدی هست که پیشا پیش در ذهن اون خیانت شما انگار ثابت شده است و او پیش دستی میکنه و حتی ممکنه رابطه رو به پایان برسونه یا وارد رابطه با دیگران بشه تا به خودش بقبولونه در دنیای ذهن خودش که نمیگذاره که شما او رو به قول معروف دور بزنید. عکس العمل ها تا این حد نسبت به رها شدگی و طرد شدگی شدید هست و همونطور که گفتم این افراد چون تجربه تلخ رها شدگی، طرد شدگی، مورد بی‌اعتنایی و بدرفتاری قرار گرفتن رو توسط والدینشون، افراد مهم زندگیشون داشتن و متناوب بوده، این حس در اونها بسیار دردناک است. باید توجه داشته باشی دوستان که وقتی ما از رنجهای یک کودک میگیم، دردی که درد و رنج و آسیبی که یک کودک تحمل میکنه دهها برابر شدیدتر از یک بزرگسال است. شما یک دختر بچه یا پسر بچه رو در نظر بگیری 3 یا 4 ساله که مادر او ساعتها در خونه حضور نداره و وقتی هم که میاد با او بدرفتاری میکنه، او رو تحقیر میکنه، در حالی که اون دختر بچه یا پسر بچه با خوشحالی به سمت مادر یا پدر میره، اونها به خاطر افسردگی به او بی‌اعتنایی میکنن و اینها واقعا روح کودک رو شدیداً دچار آسیب میکنه. به مرور زمان که این رفتارها تکرار میشه، اون کودک به این نتیجه میرسه در دنیای کودکانه خودش که حتما خوب نیست، حتما دوست داشتنی نیست. اگر نه چه دلیلی داره که مادر با او سرد رفتار بکنه، پدر او رو کتک بزنه، تحقیر بکنه، به تمسخر بگیره، مدام مقایسه بکنه یا گاهی به او توجه بکنه و گاهی بی توجهی بکنه، نظرات کودک رو به تمسخر بگیره، حرفایی که میزنه رو به مسخره بگیره، همه اینها باعث میشه که کودک این برداشت رو داشته باشه که خوب و دوست داشتنی نیست، ناتوان هست، به قوه قضاوت خودش باور نداره، به دیگران باور نداره و به این خاطر وقتی که بزرگ شد همچنان این ترس و اضطراب در سرتاپای وجود او، در ذهن او هست و همیشه نگران رها شدن و طرد شدن هست، به خاطری که مهمترین افراد زندگی او زمانی رفتار رو با او کردن و او چه انتظاری جز این میتونه داشته باشه. وقتی مهمترین و عزیزترین افراد زندگی در سن کودکی با فردی بدرفتاری کنند، خب طبیعتا در دنیای ذهنی او این شکل میگیره که به دیگران هم نمیشه اعتماد کرد، دیگران هم او رو رها میکنند، دیگران هم او رو دوست ندارند. به این خاطر بوردرلاین پیوسته به دنبال
اثباتی مسئله است که آیا در رابطه فرد مقابل رو دوست داره، عاشق او هست نیست، و به این خاطر سوالاتی گاهی میپرسه که فردی که با او در رابطه است رو دچار شگفت زدگی میکنه، حساسیت هایی بوردر لاین داره که رو دچار شگفت زدگی میکنه. فردی که با او در رابطه هست، برای مثال اگر صبح همسر بوردر لاین بیدار بشه و سر حال نباشه، اون زنی که بوردر لاین داره میگه تو من رو دوست نداری، میره یه گوشه ای ساعتها گریه میکنه، چرا اخم کردی؟ چون تو من رو دوست نداری، تو میخوای منو تنها بذاری. و بعضی وقتها این افراد چون احساساتشون آشفته هست و سردرگم شدند، دچار ابهام هویتی هستند و واقعا نمیدونن که تصمیم درست چی هست، عکس العمل منطقی در رابطه با یک بحران چی هست. دقیقا مثل فردی که دچار سرگیجه شده و نمیتونه مسیر خودش رو رانندگی بکنه و مجبور از یک نفر دیگه کمک بگیره. افرادی که بوردرلاین شدید دارن در تشخیص خواسته ها، نیاز ها و جهت های زندگیشون سردرگم هستند، به خاطر اینکه قوه قضاوت اونها در کودکی به شدت آسیب دیده، تحقیر شدن، زیر سوال رفتن، مورد بی‌توجهی قرار گرفتن و بیرحمانه این حس اونها زیر سوال رفته. مسئله دیگه اینه که این افراد رفتارهای تکانشی دارند. بوردرلاین در لحظه‌ای تصمیم میگیره در حال رانندگی پا روی گاز بذاره و تا آخرین سرعت رانندگی بکنه، سبقت های خطرناک بگیره. بوردرلاین تحت فشار میتونه مواد مخدر مصرف بکنه، مشروبات الکلی داشته باشه، سکس کنترل نشده داشته باشه برای کنترل کردن هیجانش، غم، هیجان منفیش، غمش، خشمش و استرابش، و به نوعی گاهی این ابراز خشم و احساس قدرت میده. زمانی که پشت ماشین ویراژ میده، او احساس توانمندی میکنه، احساس میکنه که زمینی هست که اینجا میتونه خشم خودش رو ابراز بکنه، خشم هایی که در او سرکوب شده و نتونست ابراز بکنه رو در این رفتارها میبینه. یا بوردرلاین وقتی احساس میکنه که شریک عاطفی او خیانت کرده، ممکنه به قدری دچار غم، درد و رنج باور نکردنی بشه که مصرف مواد مخدر داشته باشه، وارد روابط جنسی بشه و بلافاصله بعد از این کار دچار غم و اندوهی فراوان میشه و برای او سخت پذیرش این مسئله و برای او دردناک است. مسئله بعدی که افراد بوردرلاین ممکنه با اون مواجه بشن، آسیب به خود هست. ما در افرادی که اختلال شخصیت شدید مرزی دارن ببینیم که اونها خودزنی میکنن، گاهی بخشی از بدن خودشون رو میسوزونن و گاهی بخشی از بدن رو حتی دچار شکستگی میکنن. ولی بیشتر ما خودزنی رو صورت زدن مچ دست داریم که تیغ بر رگ ها میکشند. چرا این کار رو میکنن؟ چند دلیل داره. یکی از اونها اینه که میخوان به همراهان، اطرافیان و خانوادهشون بفهمونن که چه درد رنجی میکشن. میخوان به اونها بگن بفهمید که ما چه دردی میکشیم، چه غمی داریم، چه استرابی داریم، درون ما چقدر مشوش هست. ما پریم از استراب، غم، سردرگمی، احساس پوچی. احساس پوچی یکی از دردناکترین احساسات هست. گاهی اینها تیغ میکشن بر دستان خودشون به خاطری که از احساس پوچی و این حس خالی بودن یا امتینس خودشون رو رها بدن. گاهی چنان وجود اونها سرتاپا خشم، غم و استراب هست و این تلفیق این احساسات به قدری دردناک است که بوردرلاین تیغ رو بر دست خودش میکشه، خون فواره میزنه و اونجاست که از روی آرامش نفسی عمیق میکشه و این به او آرامش میده. و متاسفانه در مواردی که کم هم نیست، بوردرلاین خودکشی میکنه و زندگی خودش رو به پایان میرسونه. تمام این رفتارها برای بیان درد و رنج هست. عامل دیگی که باعث میشه که بوردرلاین هیجان و عواطفش ده ها قدم پیشتر از تفکر بتازاند، این هست که در اون افراد به خاطر ویژگی های بیولوژیک، ساختار مغزی و فعال بودن و حساس بودن بیش از حد آمیگدال، بخشی از مغز، اونها عواطف و هیجانات رو شدیدتر احساس میکنن. یعنی پوست روانی ندارن.
احساس ترس و غم در اونها چند برابر یک فرد عادی هست. یعنی جدا از آسیب‌های روانی که در کودکی دیدند، جدا از مورد بی توجهی قرار گرفتن و و و مواردی که اشاره کردم، این ویژگی‌های ژنتیک هم باعث میشه که زمینه بیشتری تا 40% تا 30 تا 40% عوامل ژنتیک در کنار عوامل محیطی هم دخیل هستند که وضعیت اختلال شخصیت مرزی رو ایجاد بکنند. سوالی که برای خیلی ها مطرح هست اینه که آیا مرزی ها عمدن این رفتارها رو میکنند؟ در پاسخ باید گفت خیر. در بسیاری از مواقع فرد دچار اختلال شخصیت مرزی، فرد که با او در رابطه هست رو واقعا ایدئال میبینه، او رو به چشم نجات دهنده میبینه. این افراد مثال اونها مثل فردی هست، شما تصور کنید که به ناگاه در بیابانی گم شدید در تاریکی شب و در اونجا برای شما چقدر مهم هست که یک نفر رو ببینید که بتونه شما رو راهنمایی کنه. بوردرلاین به خاطر آسیب کودکی سردرگم هست در این جهان پر رمز و راز و به این خاطر شدیداً وابستگی پیدا میکنه به کسایی که با اونها در رابطه هست. اونها رو ایدئال میدونه، اونها رو خدای خودش میدونه، به اونها توجه زیادی میکنه، اما چون توان تحمل ناکامی رو نداره و ایدئال سازی میکنه، با کوچکترین اشتباهی از طرف شما این احساس دست میده که شما به او بی توجهی کردید، به او خیانت کردید، با او بدرفتاری کردید و همون رفتاری که پدر مادرش با خود با او داشتن رو در رابطه با شما نشون میده. معمولا والدین بردلان آدم های بیرحمی بودن، خطاهای کوچک دختر بچه یا پسر بچه خودشون رو بیرحمانه تنبیه میکردن و به این خاطر بردلان فکر میکنه اگر کسی که با او رابطه عاطفی داره اشتباه کوچکی بکنه، بد هست و باید مورد تنبیه قرار بگیره. یعنی در این افراد طرحواره تنبیه، طرحواره نقص و شرم، طرحواره محرومیت عاطفی هیجانی، طرحواره ایثارگری و به جرات میشه گفت هر 18 طرحواره ناکارآمد در اونها فعال هست و همه اینها نشانه از آسیب زیاد داره. اگر ما بخوایم درد دل یک بوردرلاین رو به صورت خلاصه بشنویم، او خواهد گفت به من گفته نشده که من خوب هستم، به من گفته نشده من دوست داشتنی هستم، هرچند میدونم که چهره خوبی دارم، توانمندی های زیادی دارم، ولی صدای درون من که صدای والد پرخاشگر، کنترلگر و پرتوقع هست، پیوسته مدام در ذهن من میپیچه که تو هیچی نیستی، تو خوب نیستی، تو دوست داشتنی نیستی و در مواردی اون صدا میگه تو نفرت انگیزی. این صداها در درون بوردرلاین وقتی با شما درد دل میکنه میگه این صداها من رو رها نمیکنه، به این خاطر من چسبندگی پیدا میکنم، همیشه دنبال نجات دهنده هستم که من از این درد و رنج نجات بده، ولی چون شکننده هستم و رابطه برام مثل اکسیژن هست، خیلی حساسم به نشانه های طرد شدگی، خیلی حساسم به نشانه های رها شدگی. اگر پارتنرم یا همسرم دیر به خونه بیاد، من سر تا پا غم، ترس و وحشت میشم، با او دعوا میکنم، بر سر او فریاد میکشم و حتی احساس میکنم که او به من خیانت کرده و ممکنه حتی به این خاطر من او رو رها بکنم و درد و رنج های بی پایانی به این شکایی. بوردرلاین به شما میگه من بر سر تو فریاد میکشم چون جز این بلد نیستم، چون من محبت و احساس رو عمیق تجربه نکردم، چون من احترام به خود رو تجربه نکردم، چون زمانی که تو کودکی میخواستم لذت ببرم از لحظات زندگیم، از بازی خودم، از بودن با دیگران، والدینی داشتم که بیرحمانه تنبیه هم کردن، من رو مسخره کردن، من رو بیرحمانه با دیگران مقایسه کردن و من ساعتها می رفتم گوشه گریه می کردم، رنج می کشیدم و در ذهن خودم خیال بافی می کردم که روزی یک فرد ایدئال، شاهزادی بر اسب سفید میاد و من رو از این ماجرا نجات میده، از این درد و رنج، و به این خاطر هست که ایدئال سازی می کنم، ولی ایدئال رو هم ویران می کنم به خاطر اون آسیب هایی که به من وارد شده. مجموعه اینا و باعث میشه که بوردرلاین چنین رفتارهایی نشون بده
و به لحاظ دیدگاه روانشناسی شناختی خطای همه یا هیچ، خطای شناختی استدلال احساسی، خطای شناختی تعمیم دادن، ذهن خانی، پیشگویی، فیلتر منفی و خطای شناختی قضاوت ها، باید ها و نباید های بیرحمانه، همه و همه مواردی هستند که زندگی رو برای بوردرلاین تلخ می کنند و در بیشتر مواقع در موضع کودک آسیب پذیر یا والنربل چایلد هست، مواقع دیگر در موضع پیونیتیو پرنت یا والد تنبیهگر و والد پرتوقع دیمندینگ پرنت هست، گاهی در موضع کودک خشمگین انگری چایلد، گاهی در موضع کودک تکانشی و گاهی در موضع کودک بی انضباط قرار میگیره و در او کودک شاد کمرنگ هست. اما سوالی دیگه که ممکنه به ذهن شما برسه اینه که آیا این اختلال قابل درمان هست؟ به جرأت میتونم بگم بله. دیالکتیک درمانی و درمان‌های مبتنی بر انتقال یا ترانسفرنس تراپی بسیار خوب به درمان اختلال شخصیت مرزی پاسخ داده. اسکیما تراپی فوق‌العاده هست و این درمان‌ها کمک می‌کنه که کودک شاد و بالغ بوردرلاین تقویت بشه و در مواقع استراب، غم، خشم بتونه بوردرلاین رفتارهای خودش رو کنترل بکنه. پس دوستان و همراهانی که در مورد درمان بوردرلاین بدبین هستند قطعا اشتباه فکر میکنن و دستاوردهای جدید در درمان بسیار امیدوار کننده و نوید بخش بوده. ممنونم از توجهی که به این صحبت ها داشتید.